جمشید لطیفوف. ترانه بهار انتظاری. مدتی 1 سال می شود که فصل بهار را انتظار می کشم. زیرا بهار گذشته تو به کاشانه قلبم وارد گشتی و با هم عهد عشق و عاشقی بستیم و در کوچه باغ‌های عاشقی شهد عشق می چشیدیم. همون لحظه ها سبب گشت تا من فصل بهار را زیادتر دوست دارم، زیرا بهار ثابت ساخت که فصل عشق و آرزو هاست. من که از شاهراه عشق فرسخ‌ها دور بودم، برابر دیدن جمال زیبایی تو دیوانوار عاشق شدم. هیچ یادم نمی رود نگاه‌های اولین تو، درخشیدن برق چشم‌های عاشق کش و پیراهن با نقش و نگار بهاری در تن داشته‌ات. آنقدر شیرین و شیوا حرف گفتنهایت، تبسمی از شرم و حیا پنهان و در چهره نمایانت در خیالم نقش بسته است. تو را دیدم و عاشق شدم و تراوت و زیبایی بهار را در ضمیر خویشتن اولین مراتبه احساس نمودم. عزیزم، در یادداری که خود قول دادی تا بهار آینده ما هر دو بزم وصال خواهیم کرد، ولی آن بهار انتظاری هم فرا رسید و از تو خبری نیست. مگر فراموش کردی روزهای اولی آشنایی و در کنار هم بودنها را و سخنهای از عشق و محبت و صداقت و وفاداری می گفته امان را؟ با بهانه بیماری مادرت و همراهی کردن او را به شهر بیگانه سفر کردی. روزی رفتنت هیچ خوشحال نبودی و دستم را داشته می گفتی که انتظارم باش، زیرا من هم تو را دوست می دارم و عاشقت هستم. با گذشت هفته ها و ماه ها چند بار زنگ زدی و از حالم پرسان شدی و دوباره به من تاکید کرده فراموشم مکن می گفتی، زیرا بهار نزدیک است و ما باز به دیدار هم خواهیم رسید. با شنیدن این سخنها قلبم آرام می گرفت و روز و شب را در انتظاریت سپری می نمودم. در این میان دیگر از تو نه زنگی شد و نه خبره. بارها برایت زنگ زدم و خواستم از حالت پرسان شوم، اما افسوس زنگ های من بی جواب ماند و تو ناپدید گشتی. اینک روزهای فصل بهار به مثل آب روان است و لیک هنوزم تو به این کلبه خود برنگشته ای. آیا این بهار دیگری را دریافتی و مفتونش نمودی؟ نخود عزیزی که من میشناسم تا این حد سنگدل و جفاکار شده باشد. مگر آمدن فصل بهار وعده هایت را به خاطرت نرساند؟ این همه را از درد جانسوز عشق بیان می دارم، زیرا تو را سخت پزمان گشتم و آرزوی دیدنت را دارم. نباید تو را تنها می گذاشتم و با آسانی رهایت می کردم. می دانی مکانی که شاهد عشق ما و تو بود در نظرم چقدر زیبا می نمود، اما امروزها از آن زیبایی ها اثر هم نمانده است. اکنون درک نمودم که آن زیبایی ها را تنها تو زیب می دادی. عزیزی از من رفته
میدانی چی؟ با وجود این همه دوری ها و انتظاری ها، من هنوزم امیدوارم که تو در این روزهای بهاری برمیگردی و ما باز دوباره زیر باران نشسته خمار یادهای گذشته را میشکنیم.